سلام بچه، حالتون چطوره؟ لمون وایتی هستم. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. بچه این ویدیو اصلا راجع به گیم پلی یا خرج کردنی یا سبکای دیگه این نیست بچه. از اونجایی که من یوتیوبمو شروع کردم و بیوگرافی بهتون ندادم، گفتم که توی این ویدیو بیام بهتون بیوگرافی بدم. میدونم یکم دیره، اما خب دیگه به هر حال وقتش بود که بیام بهتون یه بیوگرافی بدم. زیاد اینترو رو طولانیش نکنم، لایک و کامنت و ساب یادتون نره و بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خب آقا، اسمم لیموه. نمیدونم چرا این لقب برای خودم انتخاب کردم، اما خب دوستای صمیمی مثلا سپهر و اینا بهم میگن تاها، اما خب توی جهانی یا اسکواد گیلد که میرم لیمون صدام میکنن و به این اسم معروفم داخل گیلد. و اینکه متولد 88م، دیگه اصفهان زندگی میکنم، دیگه چیز خاصی نداره. یه دونه هم توتی گوگلی دارم که اگه با چهره اومدم به زودی قراره ببینینش. خیلی شیرین و بانمکه، فکر میکنم دوستش داشته باشید. و اینکه یه سری جانگولر بازیو بلده که قراره کانتنت برام بسازه و من پول در بیارم و شما ساب کنید تا من معروف بشم و یه زن برش بگیرم که برام بچه‌های گوگل مگولی بیاره و بچه‌هاشو بفروشم که پولدار بشم که جوجه کشی را بندازم. آقا من قرار بود که از 100 تایی شدنم با چهره بیام، اما خب دیگه فهمیدم که رینگ لایت هم سوخته. یعنی من کاملا تجهیزاتشو داشتم، فقط بک‌گراندم خوب نبود، که البته بک‌گراند زیاد مهم نیست چون که به بک‌گراند اصلا نگاه نمی‌کنم چون که بیشتر تصویر خودمم. اما خب به 2-3 تا مشکل خوردم. اینکه گفتم رینگ لایت هم سوخته، سیمش یعنی سوخته، سیمش کاملا سوخته، و اینکه بک‌گراند هم درست نیست و کسی هم دوست نداره توی این سن واقعا چهرش معلوم باشه. اگه بیام با یه کلاهی ماسکی چیزی میام، چون که البته قیافم زاغارت نیست بچه‌ها، من اینقدر جذاب و جیگرم که اصلا برام مهم نیست و واقعا از چهره خودم بدم نمیاد، حتی اگه به نظر شما زشت باشم، ولی من بازم با چهره میام. آره گفتم الان قراره با 150 تایی شدنم با چهره بیام. و اما قسمت همکاریا قراره قرار بود با چند تا یوتیوبر ما کلاب بگیریم، یعنی ویدیو بگیریم. اما خب من به مشکل خوردم سر این رکوردر مزخرف و اینکه اگه میخواستم داخل بازی وایسشون رو پلی کنم صدا خودم ضبط نمیشد، صدا اونام ضبط نمیشد. در این نتیجه برای همین تا وقتی که پیسی نخریدم نمیتونم کلاب بگیرم. اما با سپر مثلا میتونم توی چنل خودش ویدیو بذارم، چون اگه اونم میخواست برام رکورد کنه ویدیو رو، فرستادنش خیلی سخت میشد. پس تصمیم گرفتم که تا پیسی نگرفتم کاری نکنم. و اما دیگه چیز خاصی ندارم آقا. بیاین دیگه چیز لباس جدید گرفتم بهتون نشون بدم اگه اینترنت بالا بیاره. واقعا همش اف نشونه ما میده. ایول اف یعنی چی؟ تو کامنت حتما بنویسید، این ویدیو هم لایک کنید. آقا از این لباس هم دیگه مشخصه که چی گرفتم، اینا رو بهتون نشون دادم. آقا بویاپس هم ویدیوش جدیدن قراره بیاد، امروز شاید رکوردش کنم یا فردا آپلود میشه یا پس فردا، حرف زدن یادم رفته. آره بچه این لباس رو گرفتم. دیگه چه لباسی گرفتم؟ لباس هیرو هم که دیدین توی ویدیو قبلی. اینو گرفتم. اینم دیگه، اینو میخواستم تو ویدیو بویاپس بگیرم، اما خب گفتم دیگه همینجا بگیرم. آقا این ست قشنگی میشه واقعا. یه ست هم باهاش براتون میزنم. دیگه شلوار که چیزی نگرفتم. به نظرتون این کفش خوشگله؟ لازم من بهتون نشون بدم. این کفش قشنگه آیا؟ من خودم میگم خوشگله، اما خب نمیذارمش هیچ وقت، حتی ستاره دارش هم نمیکنم چون که فقط دمپایی. کفش فوتبالی خیلی جیگره. اینا دیگه هیچ چیزی تغییر نکرده. بچه‌ها این دنسر رو گرفتم. این دنسر رو خیلی سفیدی آوردم و با 100 خورده ای جم گرفتم. 179 تا فکر کنم. اگه بازم اینترنت بالا بیاره، بالا بیار. هی اف نشونه امیده پدر سگ. آقا 2 تا اسمین واسه این زدم، 100 جمی که تو ویدیو قبلی داشتم اسمین زدم و به چخ سگی دادم چون هیچی بهم نداد. این لوت باکس رو قبل داشتم بچه‌ها، نگرفتمش از اینجا چون اونقدر سفید نیستم که با 2 تا 19 تایی بخوام چیزی بگیرم. اما این باندله بچه‌ها، اینو نمیدونم چرا دانلودش ندارم. اینو دانلودش کنم. من اینجا یه ایونتی اومده بود که توکن میداد.
حالا میرم بعدا بهتون نشون میدم. من این M10 رو ازش گرفتم، این دبل کولتر که داشتم از قبل ویدیو اکانتم هست. اینو بچه‌ها با 30 تا توکن این یارو دلغک زاده ها گرفتم. داداش اد نده. اینو با 30 تا توکن این دلغک زاده ها گرفتم و نتونستم. این بچه‌ها خیلی پدرسگیه. حداقل 30 تا توکن براش حروم کردم. یعنی ببینید لیمیتش 30 تاست، من کلا 7 ازشون نخریدم. یعنی چند تا توکن دیگه میگرفتم تونستم اون هفته آخریشم بگیرم، ولی خب چه فایده، هیچ انی نمیده متاسفانه. یه دونه توکن هم از این یارو گلوری نمیدونم چیا دارم. آقا خیلی دوست داشتم این ستو بگیرم چون که این یارو تبدیلیا داره و من ندارم توی اکانتم. از این تبدیلیا اگه بگیرم خیلی میره رو اکانتم، ولی خب من که نمیفروشم این اکانتو. بچه این ست هم خیلی دوستش داشتم اما خب دیگه نتونستم بگیرمش. اینو به هیچ کی نده. این یعنی اینجوری تزیینیه. موتورم که اصلا مهم نیست برام دیگه. این خیلی فشاره پدر سگ. چه 222 تا براش اسپین زدم، یعنی فقط با سکه هم زدم، با این 3300 تا سکه و هیچی به هم نداده. نمیدونم قدرتاش هم چیز مهمی نیست. یعنی انقدر براش اسپین زدم 58% این پر شده دیگه، 15% این دیگه. اینا مهم نیست بچه، این بالایی ها رو زیاد بهم نده متاسفانه. حتی این مثلا پر شده 58%، این پر شده. نگاه کن این پر شده، این پر شده، این پر شده. اینو چند تا دیگه بگیرم به راحتی اسکار ولنو میگیرم و یه جوری اسکار مکس برای خودش. اینم میگیرم، اینم 85%شو دارم عدد مقدس. حاجی اینو 8 روز دیگه شو بگیرم میتونم دائمی داشته باشم. اینم که 55% و 62% و اینا. یه 4 تا اسپین براش بزنیم حالا که داریم، اگه اینترنت لود کنه. ماشاءالله حاجی اینترنت عالیه اصلا خدا. تو رو خدا یو ام با اینا رو که دارم و خیلی بده میده. حداقل اینا رو چنج کن توی یه دونه اینا دیگه. بابا اینا رو دارم، نه هر چی دارم میده به آقای دراگون نمیدونم چی اد نده. حاجی این خیلی خوبه. اگه اسکار ایکس هم 8 مکس داری، لازم مغزم واقعا آتیش گرفت. ایکس هم 8 مکس دارید بندازید دور، اینو بگیرید دستتون چون دوریته اون گردونه هم عالیه. ما خب این دوریته بهتره دیگه، به هر حال توی هر اکانتی باید باشه. یه نسپین بنازم که همونایی که دارم و کاملا داری دوباره بهم میدی. الان اگه یه دونه جدید بدی بچه‌ها باید این ویدیو لایک کنن. خب مسکنشو اینو باید لایک کنن دیگه. اگه اینو داد یه چیز متفاوت باید لایک کنین. ایول. این بازی خیلی عالی. آقا این ایونت هم که بهتون گفتم اینه 500 تا جم خرج کنی اینجا به توکن ها رو میده که من اینا رو کلایم کردم. چند تا کلم شده؟ 15 تا. این چند تا؟ آقا ریاضیم قویه عالی. بذار اینا رو جمع کنیم. 30 50 60 65 تا توکن داده بهم و دیگه مهم نیست. این هم بود یه بیوگرافی از خودم دیگه. واقعا البته چیز خاصی نداشتم واسه پنهان کردن، اما خب این بند براتون بزنم که براش جم زدم. آره گفتم دیگه آقا به چهره قراره به زودی بیام 150 تا بشیم دیگه. حرفی ندارم. ویدیو هم به اندازه کافی خوبه دیگه، طولانیه دیگه. به هر حال هرچند که درآمد نداریم ولی خب الگوریتم حفظ میشه دیگه. به آخرای ویدیو داریم نزدیک میشیم دیگه. حرفی ندارم. لایک و کامنت و ساب یادتون نره و تا یه ویدیوی دیگه فعلا خدافظ. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money. The pressure be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression.